دوستان عزیز سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 11 از فصل 9. ما در این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون نمونه اسناد ورود کالا به انباره. یادتون باشه من توی یه قسمتی که ساختار واحد انبار رو بهتون توضیح دادم یه همچین اسلایدی رو براتون آماده کرده بودم و تمامی فرایندهای انبار رو، رویدادهایی که داخل انبار اتفاق میفتن رو به 2 بخش تقسیم کردم. بخش اول میشد رویدادهای مربوط به ورود کالا به انبار، بخش دومم رویدادهای مرتبط با خروج کالا از انبار. حالا در قسمت هایی که مربوط به نمونه اسناده و ما قراره که نمونه اسناد مرتبط با انبار رو با هم دیگه بررسی کنیم و یاد بگیریم، من همین تقسیم بندی رو براتون انجام دادم. در این ویدیو قراره که نمونه اسناد مربوط به ورود کالا به انبار رو با هم دیگه بررسی کنیم، یاد بگیریم چجوری ثبت اسنادش انجام بدیم و از طرفی در قسمت بعدی هم قراره که اسناد مربوط به خروج کالا از انبار رو یاد بگیریم. خب بریم سراغ مثال اول. یه چیزی هم تو پرانتز بگم، خب همطور که تو جلسات گذشتن بهتون آموزش دادم، ما در انبار 2 روش نگهداری موجودی کالا داریم، روش ادواری و روش دائمی. یادتون باشه یکی از تفاوتایی که روش ادواری و دائمی داشت این بود که ما در ثبت اسنادمون تو روش ادواری یه مدل سند میزدیم، تو روش دائمی هم یه مدل سند میزدیم. توضیحاتش رو قبلا بهتون دادم، ولی اینجا قراره که نمونه سندهایی که با هم دیگه میبینیم و هم با روش دائمی هم با روش ادواری پاسخش رو ببینیم، نوع سندش رو، روش ثبت سندش رو با هم ببینیم تا شما با 2 تا روش آشنا بشید. مثال شماره 1 مربوط به خرید نقدی کالاه و گفته که مبلغ 1 میلیون ریال کالا از تامین کننده آقای سرمست از حساب بانکی خریداری شد. خب این مدل در واقع رویداد مالی ثبت سندش به چه شکله؟ تو روش ادواری اگه ما بخوایم خرید کالا رو ثبت بکنیم، حسابی داریم به اسم خرید، اون حساب رو باید بدهکار بکنیم و از اونجایی که خرید نقدی بوده و مستقیم از حساب بانکی پرداخت شده، موجودی بانک ریالیمون رو بستانکار کنیم. البته بچه‌ها ببینید روش نقدی در واقعیت دیگه استفاده نمیشه. حالا ما روشمون روش تعهدیه و مدل ثبت اسنادمون هم باید اینجوری باشه که خرید و بدهکار کنیم، حساب‌های پرداختنی به نام آقای سرمست رو بستانکار کنیم، بعد دوباره تو مرحله بعد بیایم پرداختمون رو انجام بدیم. ولی اینجا صرفا برای اینکه مثال هامون کامل باشه من خرید نقدی هم براتون آوردم. پس تو روش ادواری برای خرید نقدی حساب خرید بدهکار میشه و موجودی بانک بستانکار میشه. تو روش دائمی به جای حساب خرید ما حساب موجودی کالا داریم که بدهکار میکنیم و از اون ور دوباره بانکمون رو بستانکار میکنیم. یعنی اون طرف که مربوط به بانکه تفاوتی نداره، ولی طرفی که قراره موجودی کالامون وارد انبار بشه تو روش ادواری با حساب خرید وارد میشه و ثبت میشه، تو روش دائمی با حساب موجودی کالا. خب این رو باید توی در واقع نرم افزار هم ثبت بکنیم. بذار من نرم افزار رو هم باز بکنم. البته من تو نرم افزار فقط روش دائمی رو ثبت میزنم چون سپیدار سیستم نگهداری موجودی کالاش دائمیه. ما روش ادواری رو نباید روی سپیدار پیاده سازی کنیم. منم دیگه ثبت سندش رو نمیزنم. ثبت سندش ولی کاری نداره ها، یعنی بخواید بزنید، خب من تو پاورپوینت بهتون نشون دادم دیگه، نیازی حتما نیست رو نرم افزارم بزنیم، ولی از اونجایی که دوست داریم یه تجربه عملی داشته باشیم مدل دائمیشو براتون روی چیز میزنم، رو سپیدار ثبت میزنم. خب بریم روی محیط سپیدار. تاریخ رو نگفته که اینجا تو توضیحات سند می‌نویسیم خرید کالا و پرداخت نقدی از آقای سرمست. 2 تا ردیف کالا، 2 تا آرتیکل سند حسابداری ایجاد میکنیم. آرتیکل اول میگیم موجودی انبار، تفصیلی هم نداره، شرحش هم از همین بالایی کپی میکنیم و آرتیکل بعدی هم مستقیم بانکمون رو میزنیم.
این روش درستی دیگه نیست، یعنی مورد قبول نیست، درست نیست و ما باید یه بار حساب پرداختنیمون رو گردش بدیم. حالا چرا درست نیست بچه‌ها؟ تو این روش دقت بکنین، سند حسابداری اون شخصی که ما بهش پول پرداخت کردیم اون نشون نمیده، ولی وقتی ما یه بار بیایم به حساب پرداختنی بستانکارش کنیم، بعد حساب پرداختنی رو بدهکار کنیم، بانکمون رو بستانکار کنیم، اینجا دقیقاً نشون داده شده این مبلغ به چه شخصی پرداخت شده. خب حالا من صرفا بانک سامان رو میزنم، مبلغش هم 1 میلیون رو وارد میکنم و تمام، سند حسابداریمون رو ثبت کردیم. بریم سراغ مثال دوم. خب در مثال دوم ما خرید تعهدی رو داریم که مبلغ همون 1 میلیون ریاله، تامین کننده هم همون آقای سرمسته، ولی این دفعه تعهدیه. تو تعهدی باید چیکار کنیم؟ اول بدهیمون رو شناسایی کنیم، بعد پرداخت بکنیم. حالا باز این خرید تعهدی در روش ادواری انبار بشه شکله. تو روش ادواری ما حساب خریدمون رو بدهکار میکنیم، به جای بانک دیگه میایم حسابهای پرداختنیمون رو شناسایی میکنیم به تفصیل آقای سرمست، و تو روش دائمی هم موجودی کالامون رو بدهکار میکنیم، حساب پرداختنیمون رو باز بستانکار میکنیم. تفاوتش تو روش نقدی و تعهدی رو این حساب پرداختنی است که اونجا مستقیم از بانک میره، اینجا یه بار میره تو حساب پرداختنی، بعد از حساب پرداختنی باید بانکمون رو بستانکار کنیم. خب بریم روی سپیدار، سند جدید رو باز میکنم. اینجا میگم خرید نسیه از آقای سرمست. حالا اینجا اگه خرید نقدی بود و روش اون تعهدی بود چی؟ ببینید اگه پرداختمون هم میخواستیم انجام بدیم یه همچین چیزی باید ثبت بکنیم. من میگم آقای سرمست، نسیه هم نمیگیم، همون نقدی میگیم، یعنی در واقعیت نقدی اتفاق افتاده ولی روش اون تعهدیه. چیکار میکنیم؟ میایم اینجا میگیم موجودی کالا، موجودی انبار، آره موجودی انبارمون رو انتخاب میکنیم. 3 تا آرتیکل دیگه هم میارم برای اینکه بتونیم همش رو با هم ببینیم. اینجا میگم پرداختنی، حسابهای پرداختنی رو انتخاب میکنم، یه بار دیگه تکرارش میکنم. آقای سرمست رو فکر کنم ندارمش، میسازمش. خب اینجا میگیم مثلا پدرام سرمست و مشتری و تامین کننده ما. مثلا البته این تیکه مهم نیست چون ما از زیر سیستم ها استفاده نمی کنیم. سرمست رو انتخاب میکنم و این ورم انتخاب میکنم، دوباره تو پایینی هم انتخاب میکنم. الان شاید یه ذره براتون گیج کننده باشه چیکار داری میکنی، الان بهتون توضیحشو میدم. شهرها رو هم بذارید بزنم یه دفعه بهتون توضیح میدم. این ورم بانکو میام میزنم، سند رو بذار یه بار بزنم بعد بهتون توضیح میدم. خب موجودی بانک ریالی سامان. خب بچه‌ها ببینید، ما تو آرتیکل اول اومدیم موجودیمون رو افزایش دادیم، موجودی انبار بدهکار بشه مبلغ 1 میلیون. خب این که موجودی انبار بود و اوکی بود. تو آرتیکل دوم هم طبق همون چیزی که پاورپوینت به ما گفت الان میایم حسابهای پرداختنیمون یعنی بدهیمون رو با آقای سرمست بستانکار میکنیم، افزایش میدیم. حالا فرضاً تو رویداد بعدی گفته که آقای سرمست همون موقع اومد پرداختش هم انجام داد و روش ما تعهدی بود، مجبور شدیم این کار رو بکنیم. پس در ادامه سند همین حساب پرداختنی که اینجا بستانکار کردیم و دوباره بدهکار میکنیم و بانکمون رو بستانکار میکنیم به همون 1 میلیون. پس اینجا در واقع من یه چیزی هم اشتباه بهتون گفتم، آقای سرمست پرداختی نباید انجام بده، ما به آقای سرمست پرداخت انجام میدیم، پس بانکمون بستانکار میشه. من اشتباها یه لحظه فکر کنم سرمست مشتری ما در صورتی که تامین کننده ماه و ما ازش کالا خریدیم، پس ما بهش پرداخت میکنیم. به این شکل سندمون رو میزنیم. 4 تا آرتیکل میشه، چیزی که حالا من تو مثال بهتون نگفتم ولی گفتم که در واقعیت هم یه بار اینو ببینیم. بریم سوال مثال بعدی. مثال بعدی میگه خرید با هزینه حمل. حالا اینجا ما خرید کالا دوباره از آقای سرمست انجام دادیم، مبلغش هم 2 میلیون و 500 به صورت نسیه هم انجام شده و مبلغ 500,000 ریال هم هزینه حمل پرداخت کردیم.
وقتی با هزینه حمل در زمان خرید مواجه میشیم، تو روش ادواری چیکار میکنیم؟ تو روش دائمی چیکار میکنیم؟ تو روش ادواری ما باید بیایم اون 2500 خریدمون رو به حساب خریدمون بزنیم و تمام. هزینه حملش هم به حساب هزینه حمل بزنیم، اینم اوکی تمام. و از طرفی حسابهای پرداختنیمون هم باید اینجا شناسایی کنیم و تمام. یه 2500 به سرمست باید بدیم، پس یه 2,500,000 رو جدا به حساب سرمست میایم شناسایی میکنیم. یه 500,000 ریال هم به حساب اون حمل کننده. اگه خود سرمست دوباره به سرمست شناسایی میکنیم، اگر نه به یه شخص دیگه ای داده بارو بیاره، پس ما به اون شخصه بدهکار میشیم و اون شخصه رو میایم اینجا ثبت میکنیم. حالا تو روش دائمی تفاوتش چیه؟ تو روش دائمی میگه شما هر هزینه‌ای که تا قبل از رسیدن کالا به انبار انجام شده رو میتونی بیاری تو همون حساب موجودی انبار. موجودی انبار 2,500 خود کالا ارزش داره، 500,000 ریال هم حملش بوده، پس 3 میلیون تومان وارد انبار من میشه. ولی تو پرداختنی ها تفاوتی نداره. تو پرداختنی ها میگه خب 2,500 که بوده مربوط به کالا و آقای سرمسته، اون 500 تومانه مربوط به حمل کننده هست و باید به حساب حمل کننده بشینه. تفاوتش اینه که ما اگه بخوایم ثبتش هم در سپیدار دائمیشو بزنیم، دیگه ادواریه رو بچه‌ها من نمیزنم، فقط دائمیه رو میزنم. خرید نسیه کالا از آقای سرمست با هزینه هم. ببینید تو زمانی که ما دائمی داریم سند میزنیم هیچ اثری دیگه از اون هزینه حمله رو سیستم نیست مگر پرداختیش، فقط پرداختیش هست. اینجا یه انبار میزنم و میام پایینی، اینجا میگم 2 تا باید بزنم دیگه، یعنی 3 تا آرتیکل باید داشته باشیم. اینجا میگم پرداختنی، حساب های پرداختنی کجاست؟ اینجاست. خب همین کدشو کپی میکنم که دیگه 50 ساعت دنبالش نگردم و یکیش میشه به خود سرمست، یکیش هم میشه به اون شخصی که حمل کننده است. مثلا حالا اون شخصی که حمل کرده علیرضا باقریه، به همون میزنیم. یا میتونیم یه دونه مثلا طرف حساب بسازیم به اسم حمل کننده یا پیک یا هر چیزی، به اون ببندیم. هزینه حمل خیلی چیز مهمی نیستش. اینجا هم کپی میکنم. پس ما تو روش دائمی میایم کل هزینه های قبل خرید رو به خود موجودی انبار میبندیم و 3 میلیون رو اینجا رو یه راست وارد میکنیم، به سرمست 2.5 میلیون میدیم بابت کالایی که خریدیم، به اون کسی هم که حمل کرده علیرضا باقری 2.5 میلیون 2.5 میلیون نه 500 میلیون 500,000 ریال. خب ثبت میکنیم و تمام. بریم سراغ سند بعدی. سند بعدی چی میگه؟ میگه تخفیفات نقدی خرید. مبلغ 300,000 ریال از آقای سرمست به عنوان تخفیف نقدی خرید دریافت شد. خب ما الان از آقای سرمست یه خرید کردیم دیگه، 2 میلیون خرید کردیم، بدهکار شدیم. من الان سندشو زدم براتون. حالا گفته ما زمان پرداختش به آقای سرمست زنگ زدیم، گفتیم که آقا من پولتون رو بخوام بزنم، یه تخفیفی هم به ما بده دیگه. سرمست خب فاکتورش رو قبلا زده بود، ولی الان داریم ازش یه تخفیفی میگیریم. این تخفیف رو میگیم تخفیف نقدی خرید. تخفیفی که بعد از ثبت فاکتور به صورت تلفنی حضوری حالا یه چونه‌ای میزنیم دریافت میکنیم، یا به فرض مثال سرمست به ما گفته میتونی اینو یه ماه پرداخت کنیم. ما به جای اینکه یه ماه پرداخت بکنیم، سرمست به ما گفته یه ماه میتونی پرداخت کنی، ولی اگه همین الان پولشو بدی من 10% به تخفیف میدم. در این صورت میشه تخفیف نقدی خرید، چون به صورت نقدی داریم پولشو میدیم. یا حالا به صورت اینکه یه چونه‌ای میزنیم، یه پولیو، یه تخفیفی میگیریم و این تخفیف بعد از خریدمون اتفاق افتاده. به هر صورت تحت هر شرایطی سرمست با این 300,000 تومان موافقت کرده و این تخفیف رو به ما داده. بعد چیکارش بکنیم؟ خب ما 2,500,000 به سرمست بدهکار بودیم و الان 300,000 تومان از اون 2,500,000 به ما تخفیف داده. یعنی چی؟ یعنی باید حساب پرداختنیمون رو
بدهی خودمون با آقای سرمستو 300,000 ریال کاهش بدیم با بدهکار کردنش و تخفیفات نقدی خریدمون رو افزایش بدیم. این میشه روش ادواریش. تو روش دائمی همون حساب پرداختنی رو میایم بدهکار میکنیم، یعنی کاهشش میدیم و موجودی کالامون رو میایم کاهش میدیم. چرا یعنی براتون شاید احتمالاً سوال بشه که چرا باید همچین کاریو بکنیم. خب بچه‌ها ببینیم، ما موجودی کالامون رو 2,500,000 به علاوه 500 تومن بدهکار کرده بودیم. به اندازه پولی که به سرمست پرداخت قراره بکنیم و بدهکار شدیم موجودیمون هم بدهکار کردیم. حالا که ازش تخفیفی گرفتیم بعد موجودی کالامون رو کاهش بدیم و باید سند بستانکار بزنیم کاهش پیدا کنه دیگه. توضیح دیگه ای ندارم که بدم، بریم انجامش بدیم. خب ثبت تخفیف دریافت شده از آقای سرمست. حالا جالب اینه که خود پول رو هنوز به سرمست ندادیم، فقط زنگ زدیم یه تخفیفی ازش گرفتیم. همچنان اگه ما 300,000 تومان از بدهیمون کم کنیم 2,200,000 بدهکار میمونیم. این تخفیفات نقدی خریده. خب اینجا ما سرمست رو انتخاب میکنیم، این هم که تفصیلی نداره. اینجا هم تو شهرهاش کپی میکنیم. ببخشید سندش رو یادم رفت. خب توی روش دائمی ما تخفیف نقدی و مدلی نمیزده، ما میایم موجودی کالامون رو کم میکردیم. پس من باید تو بستانکار موجودی کالامون رو بزنم، یعنی تخفیف نقدیه رو نشون نمیدم. اینجا میام صرفا ثبتش میکنم، بعد حسابهای پرداختنی تجاری 300,000 بدهکار میشه، موجودی اموال 300,000 بستانکار میشه. تمام، به همین شکل سندمون ثبت شد. خب بریم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی میگه برگشت از فروش. خانم حیدری، ببینید برگشت از فروش یعنی ما کالا رو فروختیم، از انبارمون هم خارج شده و یکی از دلایلی که موجب ورود کالا به انبار میشه ورود کالاییه که قبلا از انبار خودمون خارج شده و دوباره برگشته به انبار. اینجا با یه همچین سناریویی طرفیم. برگشت فروش یعنی برگشت کالایی که قبلا خارج شده و دوباره برای ما یه ورود به انبار به حساب میاد. حالا فرضاً خانم حیدری که جزو مشتریان ما بوده مبلغ 300,000 ریال از کالای خریداری شده خودشو برگشت داده و ما کاری نداریم چرا، ولی خب این برگشته انجام شده. تو روش ادباری اگه برگشت فروش اتفاق افتاد ما باید حساب برگشت از فروش و تخفیفاتمون رو بدهکار کنیم، حساب‌های دریافتنیمون رو بستانکار کنیم. تو روش دائمی ما باید برگشت از فروش و تخفیفات خودمون رو بدهکار کنیم، دریافتنیمون هم بستانکار کنیم. تا اینجا شبیه ادواری بود، ولی این ور ما یه حساب موجودی کالامون هم باید بدهکار کنیم، یعنی افزایشش بدیم. خب حیدری چیز کرده دیگه، به ما کالا برگشت داده، بهای تموم شده کالای فروش رفتمون هم بستانکار بکنیم. حالا شاید براتون سوال باشه چرا الان موجودی کالای ما اینجا 100,000 تا داره بدهکار میشه در صورتی که برگشت فروش 300,000 تا بوده. ببین بچه‌ها، ما وقتی به خانم حیدری جنس فروختیم این جنس فاکتور فروشش 300,000 تا بوده و این خانم حیدری اومده 300,000 تا رو برگشت داده، ولی زمانی که این کالا رو برای خودمون خریده بودیم آیا 300,000 تا ارزش داشته؟ نه. پس ما یه سند اول میایم میزنیم حساب فروشمون رو 300,000 تا کم میکنیم، چون باید 300,000 تا درآمدمون کاهش پیدا کنه، ولی ارزش جنسی که وارد انبار شده 100,000 تا بوده و میایم این 100,000 تا رو برای سند میزنیم. حالا اینو خود سیستم معمولا حساب میکنه، ولی شما اینجوری در نظر بگیرید که ما یه فروش داریم که فروش ما به مشتری کالا 300,000 تا بوده ولی ارزش جنس ما 100,000 تا بوده. خب پس میایم تو روش دائمی ثبتمون رو انجام میدیم. یه سند جدید باز میکنم، 4 تا آرتیکل میزنم، اینجا میگم برگشت فروش خانم حیدری. بعد حساب اول میشه برگشت فروش، دستم خورد ستون عنوان کلن رفت. اینجا میگیم برگشت
تفصیلی نداره. بعد میگیم حسابهای دریافتنی. چرا دریافتنی؟ فرض بر این بوده که خب خانم حیدری هنوز پولشو نداده، پس میایم حساب دریافتنیمون رو بستانکار میکنیم، یعنی کاهش میدیم و طلب خودمون رو به همون اندازه که برگشت داده کاهش میدیم. حیدری رو فکر کنم داشتیم، نداشتیم، خب میسازیمش. مثلا میگیم فرزانه حیدری، ذخیره‌اش میکنم و انتخاب میکنمش. حالا اینجا میگیم موجودی کالامون و بهای تمام شدهمون. ببینید اینجا ما چند تا بهای تمام شده داریم. بهای تمام شده محصولات داخلی، خارجی، خدمات. منظور از داخلی و خارجی فروشای به داخل کشور یا خارج کشوری که حالا تو این کدینگ حسابداری اومده دو بخش شده. منظور از بهای تمام شده خدمات مربوط به حسابداری خدماتی که ربطی به انبار نداره و ما تو دوره خدمات حتما بهش میرسیم، ولی اینجا فعلا کاری باش نداریم. خب من حالا میام شرحهای سند حسابداری رو کپی میکنم و مبالغش هم وارد میکنم. آرتیکل اول مربوط به برگشت فروش داخلی محصولات بود. 300,000 تا بدهکار میشه، قرار فروشمون رو کاهش بده. البته ما کلا حسابهای مربوط به فروش و برگشت فروش و چیزای دیگر رو در فصل بعدی خواهیم داشت بچه‌ها، ولی اینجا دیگه من مجبور شدم بابت اینکه تفاوت رو بهتون نشون بدم یه اشاره‌ای هم به حسابهای فروش بکنم، ولی در فصل بعدی نگران نباشید کامل بهتون حسابهای فروش رو آموزش خواهم داد. خب اینجا ما بستانکارمون هم حسابای دریافتنیمونه که طلبمون رو کاهش میدیم. در آرتیکل بعدی موجودی انبارمونه که به اندازه 100,000 تا افزایش میخوره. چرا 100,000 تا؟ اینا 3 میلیون نبود، 300,000 تا بود. چرا 100,000 تا؟ چون ما کالایی که در اصل خانم حیدری پس گرفتیم، ارزش کالایی که وارد انبار شده 100,000 تا بوده. بهای تمام شده کالای فروش رفته هم کاهش پیدا میکنه 100,000 تا و تمام. ما برگشت فروشمون رو در روش دائمی ثبت کردیم. خب بریم نمونه سند بعدی. دریافت از تولید. تعداد 10 عدد محصول مجموعاً به ارزش 150,000 ریال از خط تولید دریافت شد. بچه‌ها قبل از اینکه نمونه اسناد این دو تا روش رو بگم، میخوام اینو بهتون بگم که شما الان دیگه اگه بخواید وارد بازار کار و کلاً حرفه‌ای حسابداری بشین، الان دیگه اکثر شرکت‌ها از نرم افزار استفاده میکنن. نرم افزارهایی مثل سپیدار، هلو، محک، حالا بسته به اینکه اون شرکت کارش چیه، نرم افزار مناسب خودش رو احتمالاً تهیه کرده و الان دیگه اکثریت نرم افزارها روش دائمی رو دارن و روش ادواری رو کار نمیکنن. مثلا شما اگه تولیدی باشین، روش ادواری خیلی اذیت میکنه روی شرکت‌های تولیدی، برای اینکه بهای تمام شده دقیقی نمیده، برای اینکه بعد به صورت دوره‌ای همه چی حساب بشه، برای اینکه قیمت گذاری انبار نداره. خب من تو جلسات گذشته گفتم بهتون دیگه، اینه تفاوتاشو با هم دیگه دیدیم و عملاً توی شرکت‌های تولیدی روش ادواری به اون شکلی که قبلا بوده به کار نمیاد، چون نرم افزارها اومدن وسط و نرم افزارها دارن یه سری محاسبات رو برای ما انجام میدن. شرکت‌ها سویچ کردن رو روش دائمی، مخصوصا شرکت‌های تولیدی یا شرکت‌هایی که بحث بهای تموم شده رو دارن، دیگه با روش ادواری کلاً کار نمی‌کنن. و منم بابت همین موضوع دیگه روش ادواری رو حرفه‌های مربوط به تولید و اینا بهتون نمیگم. دلیل اولش اینه که اصلا به کارتون نمیاد، چون الان دیگه عملا شرکتی از روش ادواری توی تولید و اینا استفاده نمیکنه. دلیل دومش اینه که نمیخوام ذهنتون رو الکی شلوغ بکنم، تو همه چی دو تا روش رو بلد باشین و چیزایی رو یاد بگیرین که عملا دیگه براتون کاربردی نداره. برای همین از اینجا به بعد ثبتای حسابداریمون چون دیگه تو روش ادواری خیلی کاربردی نداره و جالب در نمیاد، فقط به روش دائمی اسنادش رو میبینیم و شما سعی کنید کلا روش دائمی رو بیشتر روش فوکس کنید، تمرکز بکنید، اون یاد بگیرین، زیاد به روش ادواری کاری نداشته باشین. یه وقتم یه جا رفتید یه درصد یه شرکتی روشش ادواری بود، دوباره برگردید ویدیوها رو ببینید و روش ادواری هم آموزش ببینید، ولی در کل خیلی به کارتون نمیاد. دریافت از تولید. تعداد 10 عدد محصول مجموعاً به ارزش 150,000 ریال از خط تولید دریافت شد. سند حسابداری چجوریه؟ خب
ما یه این دوره مقدماتیه. ما تو دوره‌های پیشرفته یه دوره حسابداری تولید خواهیم داشت بچه‌ها، که اونجا کامل بحث محاسبات تولید و بحث اسناد تولید و اینا رو آموزش خواهید دید. ولی برای اینکه من مثال‌های این جلسه‌مون کامل باشه، صرفاً یه مثال از دریافت کالا از خط تولید براتون آوردم. تو دریافت کالا از خط تولید معمولا ما خب یه طرف که داره انبارمون افزایش پیدا میکنه بدهکار میشه، یه طرف هم داره کالای در جریان ساختی که تو خط تولید بوده بستانکار میشه و کاهش پیدا میکنه. اونو باید ثبتش رو تو سیستم بزنیم. ولی بچه‌ها کلا بحث تولید یا حسابداری تولید خیلی پیچیده‌تر و گسترده‌تر از یه سند ساده است و ما در دوره پیشرفته اینا رو خواهیم داشت. فعلا تو این دوره با تولید بیشتر از این دیگه کاری نداریم. خب میرم رو سپیدار، میام یه سند جدید باز میکنم، میگم دریافت کالا از خط تولید. 2 تا آرتیکل باز میکنم. آرتیکل اول میگم انبار، آرتیکل دوم میریم سراغ کار در جریان. کار در جریان نداریم چون این کدینگی که الان من براتون آوردم کدینگ بازرگانیه فکر میکنم. بذارید کدینگمون رو عوض بکنیم. خب برای اینکه کدینگ رو عوض کنیم ما باید تمام سندایی که ثبت کردیم رو حذف کنیم. من حذفش میکنم چون برای من خیلی عملاً مهم نیست و میتونم راحت حذفش کنم. کدینگمون رو میاریم رو حالت تولیدی. ولی در عمل شما اگه برین جای استخدام بشه مثل من انقدر راحت کدینگ رو نمیتونید عوض کنید، چون سند که ثبت بشه کدینگ قابل عوض شدن نیست مگه اینکه بریم حسابا رو اضافه کنیم و از طرفی سندا رو هم نمیتونیم پاک کنیم، چون شما دیتاتون دیگه دیتای فرضی مثل من نیست، دیتای واقعیه. یه وقت نرید تیک بزنید همه سندا رو پاک کنید خودتون رو بدبخت کنید. خب دریافت کالا از خط تولید. 2 تا آرتیکل باز میکنم. آرتیکل اول میگم انبارم بدهکار شده. اینجا ببینید من الان کدینگ تولیدی آوردم، حساب‌های انبارم ببینید چقدر زیاد شد. انبار مواد اولیه، ملزومات، مرجوعی، محصولات. اینجا چون ما داریم از خط تولید کالا دریافت میکنیم انبار محصولات رو من انتخاب میکنم. و سند بعدی هم میشه کار در جریان. قطعا باید یه کار در جریان هم داشته باشه که داره. تفصیلی هم کار در جریان میتونه تفصیلی داشته باشه ولی این نداره. تفصیلی کار در جریان چیه؟ ببینید خط تولیدها رو ما میتونیم تو سیستم به عنوان تفصیلی بسازیم. الان ببینید من یه خط تولید شماره 1 دارم، همینو به عنوان تفصیلی کار در جریانم میزنم. این بابت اینه که ما زمانی که کالا رو از انبار بابت مصرف و تولید محصولات خارج میکنیم تحویلش میدیم به کار در جریان. تحویلش میدیم اگه ما چند تا خط تولید داشته باشیم به کار در جریان به تفصیلی مثلا خط تولید یه بخشی که اینا رو حالا ریزش رو بعد تو میگم دوره‌های پیشرفته ببینید، ولی باز اشاره کنم بد نیست ببینید. خب موجودی انبارمون بدهکار میشه، از خط تولید کالا رو گرفتیم و خط تولید بستانکار میشه و تمام. این آرتیکل اضافه رو پاک میکنم و سندم رو ذخیره میکنم. بریم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی دریافت امانی کالا. شما فرض کنید حالا ما مثلا یه شرکتی داریم، یه مغازه‌ای داریم، یه فروشگاهی داریم. تعداد 15 عدد کالا به ارزش 180,000 ریال از آقای مراغه‌ای به صورت امانی دریافت شد. ثبت امانی چجوریه؟ تو روش ادواری دیگه بهتون نمیگم چون ثبت خاصی نداره، ولی تو روش دائمی چجوری ثبتش میکنیم؟ تو روش دائمی باید موجودی کالامونو افزایش بدیم، از طرفی کالای امانی دیگران نزد ما به تفصیل مراغه‌ای رو افزایش بدیم. خب کالا وارد انبارمون شده. اگه کالایی باشه که جزو کالاهای قابل فروش باشه میره تو حساب انبار و انبارمون رو افزایش میده، ولی دلیل ورودش امانی بوده. دلیل ورودش رو تو آرتیکل پایین میگیم کالای امانی قراره که وارد بشه و ما باید این حساب امانیمون رو یه جا تو سیستم داشته باشیم که میبریمش به حساب کالای امانی دیگران نزد ما. میرم رو سپیدار، یه سند جدید باز میکنم، اینجا میام به علاوه رو 2 تا ایجاد میکنم، میگم دریافت کالای امانی از آقای مراغه‌ای. خب یه طرف میگم انبار. کدوم انبار دیگه بستگی داره که به کدوم انبار رفته دیگه.
میتونیم حتی یه انبار به اسم کالای امانی هم بسازیم، برای اینکه اگه خیلی موجودی‌های امانی زیاد داریم میتونیم یه انبار به اسم انبار امانی بسازیم. ولی من الان میخوام بزنم مثلا به انبار پای کار. بعد اینجا میگیم یه امانی مینویسم، کالای امانی دیگران نزد ما. چه شخصی؟ مراغه‌ای. مراغه‌ای داریم؟ نداریم، پس میسازیمش. میگیم حسین مراغه‌ای، ذخیرهش میکنم، انتخابش میکنم. خب من انبارمو بدهکار قرار بکنم، مراغه‌ای رو کالای امانی دیگران نزد ما بستانکار کنم. پس میام اینجا 180,000 رو برای انبار میزنم و همینو برای کالای امانی هم میزنم. اینم میام یه چی شد؟ پاک شد کلا. کالای امانی آقای مراغه‌ای. نفهمیدم چرا پاک شد. کنترل زدم برنگشت. خب به همین راحتی ثبت رو انجام میدم. تمام. پس ما کالای امانی هم تو سیستم ثبت کردیم. خب مثال بعدی، دریافت هدیه. تعداد 5 عدد کالا به ارزش 70,000 ریال از آقای مراغه‌ای به صورت هدیه دریافت شد. باز روش ادواریشو کاری نداریم، روش دائمیش. خب کالا چه به صورت هدیه بیاد، خرید بیاد، نمیدونم برگشت فروش باشه، هر چی باشه، ما یه حساب داریم به اسم موجودی کالا و همونو گردش میدیم. سمت انبار فقط یه حساب داریم. ولی سمت اینکه به چه دلیلی وارد انبار شده، ما هدیه رو میتونیم به عنوان سایر درآمدهای غیر عملیاتی تلقی کنیم و تو حساب سایر درآمدها شناساییش کنیم. به همین راحتی میاریمش توی. چرا غیر عملیاتی؟ چون ما هدیه گرفتن جزو کارهای اصلیمون نیست. ما کار اصلیمون مثلا اینه که تولید کفش و فروش کفش، ولی حالا از تامین کنندمون 5 تا دونه لطف کرده به ما یه هدیه‌ای هم داده. این هدیه جزو کارهای عملیاتی و تکرارپذیر و اینا نیست. جزو حالا چی میگن لطف تامین کننده بوده که به ما یه کالایی رو داده و اگه ما بخوایم میتونیم تو حسابمون شناساییش بکنیم به عنوان درآمد غیر عملیاتی. ولی خب تو پرانتز بگم معمولا وقتی اینجور اتفاقات میفته دیگه هیچ شرکتی نمیاد اینو به عنوان درآمد شناسایی کنه که از اونور بخواد مالیاتش هم بده. هدیه است دیگه، هدیه رو گرفته و کلا ثبت حسابداری دیگه انجام نمیشه معمولا برای این موارد. یه پولیه که اومده و دیگه چه کاریه بخواید مالیاتش هم پرداخت بکنید. خب ثبت دریافت کالای هدیه به علاوه میزنیم. اینجا میگیم موجودی انبار. خب ما چند تا انبار داریم؟ من میگم حالا مثلا محصولات، تفسیری خاصی هم نداره. این ورم سایر درآمدهای غیر عملیاتی. خب شرحش هم کپی میکنم. مبلغش هم بود 70,000 تا، ولی لزومی حتما نداره اینو میگم ثبتشو بزنید. صرفا جهت اینکه آشنا بشید و بدونید اگه یه وقت با یه همچین رویدادی مواجه شدین چیکار کنین. بهترین کار اینه که هیچ کاری نکنید و هیچ ثبتی نکنید. ولی اگه یه وقت الزامی وجود داشت که ثبتی انجام بدیم، میتونید به این شکل ثبتشو انجام بدید. خب بریم سراغ نمونه سند بعدی. بچه یکی دیگه از دلایلی که میتونه کالا وارد انبار بشه اینه که ما انبارگردانی کردیم. انبارگردانی میکنیم و کالاهامون رو میشمریم. فرضاً مثلا یه کالای خاصمون وقتی انبارگردانی کردیم و شمردیمش 10 تا بوده، ولی توی سیستم سپیدارمون که داریم تعدادش رو نگاه میکنیم چقدر بوده؟ 7 تا بوده. ما شمردیم 10 تا شمردیم، ولی تو سپیدار 7 تا شمردیم. حالا این دلیل اتفاقش میتونه این باشه که مثلا صرفا یه اپراتوری یادش رفته یه خرید یه ستایی رو ثبت بکنه، یه خرید مثلا 2 تایی با یه دونه رو ثبت بکنه. در نهایت سپیدار به اندازه 3 تا کالا، 3 تعداد کالا عقب افتاده از انبار فیزیکی. در این شرایط ما باید بیایم یه سند اضافات انبار بزنیم و موجودی انبارمون رو در نرم افزار افزایش بدیم تا حدی که برسه به تعدادی که شمارش کردیم. برای این کار تو روش ادواری ما همچین چیزی رو نداریم. کلاً ما اضافات نداریم ثبت بکنیم تو ادواری، ولی تو دائمی ما یه همچین ثبتی میزنیم. بازم مثل همیشه یه طرف سند اون میشه موجودی کالا که داره افزایش پیدا میکنه به اندازه 2 عدد کالا، یه طرفمون هم حساب کسری و اضافات انباره که داره افزایش پیدا میکنه.
البته افزایش نه، چون کسری اضافات انبار از اون حسابهای بدون ماهیته، از اون حساباییه که اگه بدهکار بشه ماندش ما هزینه شناساییش میکنیم، اگه بستانکار بشه درآمد شناساییش میکنیم، درآمد غیر عملیاتی. و الان هم حالا باید گردشش بدیم دیگه. پس تعداد 2 عدد کالا شمردیم، تو سپیدارمون 8 تا بوده، شمردیم 10 تا بوده، بعد 2 تا به سپیدار اضافه کنیم، در واقع 2 تا کالا ورود پیدا میکنه به انبار تا موجودی سپیدار و موجودی واقعی انبار ما درست بشه. خودش هم ارزش ریالیشو گفته که 20000 تا بوده. میریم رو سپیدار ثبتش میکنیم. خب من یه سند خام باز کردم، اینجا میگم ثبت سند اضافات انبارگردانی. میتونیم توضیحات بیشتر هم بنویسیم، تو انبارگردانی تاریخ فلان که توسط مثلا فلانی انجام شد، شمارش شد و اینا، یه سری توضیحات بیشتر هم خواهیم داشت. یه نکته هم تو پرانتز بگم، باز من این نکته رو خیلی تکرار میکنم، برای اینکه یه وقت رفتید یه جا استخدام شدید، نرم افزار رو گذاشتن جلوتون، نرید یه راست سند حسابداری بزنین. ما در این دوره آموزشی که دارید شما میگذرونین هدفمون یادگیری اسناده، ولی در عمل دیگه بچه‌ها این سیستما رو ببینید کنار، حسابدارا با این سیستما کار میکنن. فعلا شما در مرحله نیستید که من برم سراغ سیستم ها و از سیستم ها استفاده کنم. شما اول باید یادگیری سند خام حسابداری رو یاد بگیرین، بعد حالا تو مرحله بعدی نرم افزارم بهتون آموزش خواهم داد. خب ثبت سند اضافات انبار، یه طرفش پس میشد انبارمون، همون موجودی انبارمون رو میایم بدهکار میکنیم، یه طرف دیگه کسری و اضافات. یه کسری می نویسم، کسر و اضافات انبار اسمش، رو سپیدار، تفصیلی هم نداره، همینو میایم دوباره همینجا کپی میکنیم. چقدر بود؟ 20000 تا. 20000 تا رو ثبت میکنیم. موجودی انبار افزایش، کسری اضافات هم نمیشه گفت افزایش کاهش، ولی بستانکار میشه. بستانکار شدن به معنی اینه که یه درآمد غیر عملیاتی ایجاد شده. اگه بدهکار بود هزینه شناسایی میشه، اگه بستانکاره یه جور درآمد غیر عملیاتی. به همین راحتی سند کسری اضافاتمون هم ثبت کردیم. خب بچه‌ها تقریبا تمامی دلایل ورود کالا به انبار که به صورت متداول و پرتکرار در شرکت اتفاق میفته رو من نمونه سندش رو بهتون گفتم. اما این دلیل بر این نیست که ما الان اینجا یه مثال‌های کاملی رو داشتیم و دلایل دیگه‌ای وجود نداره. قطعا دلایل دیگه هم وجود خواهد داشت ولی به این اندازه پرتکرار نیست. ولی اگر یه وقت چیزی بود که تو این ویدیو نبود، تو کامنت‌های همین قسمت برام بنویسین. اگر یوتیوب می‌بینین داخل یوتیوب بنویسین، اگه داخل وبسایت ویدیو رو می‌بینین داخل وبسایت بنویسین. نمونه سند ورود انباری که داخل این مثال نبود و برام بنویسین، جوابشو بهتون میگم. قبل از اینکه بنویسیدم کامنت‌ها رو حتما بخونین. شاید قبلا یکی پرسیده باشه دیگه من مجبور نشم دوبار بهتون بگم، ولی اگه نبود حتما بپرسید، من مثالش رو براتون پاسخ میدم که بدونین چجوری ثبت میشه. ولی به شرط اینکه فقط مثل سوالایی که میپرسین در رابطه با ورود کالا به انبار باشه، نرید یه دفعه بگید سند نمیدونم افزایش سهام شرکت بورسی فلان چی جوری بود. خب این جلسه‌مون هم به پایان رسید. بچه‌ها ازتون دعوت میکنم اگه ما رو دوست دارید ویدیوهای جدیدی از حساب تیوب تماشا بکنید، ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. ویدیوها رو میتونید داخل یوتیوب تماشا کنید، داخل وبسایت تماشا کنید. ولی اگه وبسایت دارین تماشا میکنین، ببین وبسایت وقتی من یه ویدیو، یعنی ما وقتی یه ویدیو داخل وبسایت میذاریم نوتیفیکیشن نمیاد. شما حداقل داخل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید که یه نوتیفیکیشن ها رو دریافت بکنید و از ویدیوهای جدید با خبر بشید. ولی خواستید ویدیو رو ببینید اصلا برید تو وبسایت ببینید، خیلی برای ما لزومی نداره حتما تو یوتیوب تماشا کنید. رو وبسایت هم اگه راحت هستید و دسترسی به فیلتر شکن ندارید میتونید تماشا بکنید و راحت باشید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. تو قسمت قبلی ما تمرین روش شناسایی ویژه رو روش ادواری دائمی داشتیم. این جلسه هم نمونه اسناد ورود رو داشتیم. تو جلسه بعدم نمونه اسناد مربوط به خروج کالا از انبار رو خواهیم داشت. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.